This is Shiraz, the place of historical magnificence and land of poetry and literature in Iran. The secret to the development of women of this region lies in employing elegance and art, along with utilizing workmanship and modern technology in clothes-making field and their successful managerial skills. Observing hygienic principles and paying attention to work regulations shows respect to invaluable place of Iranian women in the production field. این شرکتی هست که با توجه به جمع‌آوری تخصص در کنار تعهد در کنار خانم‌های ایرانی و شیرازی که با اون درایتشون با اون تعهدی که دارن بتونن در کنار هم تولیدی رو ارائه بدن که بروز باشه و در دنیای امروز بتونه خودش رو نشون بده و از تخصص‌های مختلفی هم استفاده شده. و هر حال آنچه که به نظر میرسه اینه که آنچه که ما میبینیم در مملکتمون بعد از این چند سال این هست که باور کردیم که به زن ایرانی بیشتر بها میده به اون استعدادهاش. ما میخواهیم که یک زن رو به عنوان یک فردی که صاحب فکر، عقل، اندیشه و شعور هست بهش نگاه کنن